تفاوت معاملات اثبات و فیوچرز چه هستش و بهتر هستش که کدوم یکی از اونها رو برای تریدهای خودمون انتخاب کنیم. سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و تو این ویدیو قرار هستش که مسیر درست و صحیح ترید در بازار ارز دیجیتال رو بهتون توضیح بدم. همونجور که احتمالاً در جریانش هستین، ما دو نوع کلی از معاملات توی بازار ارز دیجیتال رو داریم. در وهله اول معاملات اثبات که ریسک به نسبت معقول و کمی دارن. در وهله دوم هم معاملات پر ریسکی به اسم فیوچرز هستش. حالا اینها چه تفاوت‌هایی با هم دیگه دارن؟ توی معاملات اثبات ما زمانی که وارد میشیم فقط میتونیم روی رشد اون دارایی حساب باز بکنیم. فرضاً من اگر دارایی مثل بیت کوین رو خریداری بکنم، زمانی که رشد بکنه میتونم توی معاملات اثبات ازش سود به دست بیارم. زمانی که کاهش قیمت داشته باشه اونجا متضرر میشم. فرض بکنیم که روی قیمت‌هایی مثل $50,000، $60,000 یا حتی $70,000 من اومدم خرید بیت کوین خودم رو به شکل پله‌ای انجام دادم و بعد از اون منتظر هستم که قیمت رشد پیدا بکنه به قیمت‌های بالاتری مثل $80,000، $90,000، $100,000، $120,000 برسه که در نهایت من اینجا وارد سود بشم. قاعدتاً اگر قیمت کاهش داشته باشه، قیمت به محدوده‌هایی مثل $45,000، $40,000، $30,000 بخواد برسه، من اینجا متضرر میشم و نمیتونم سودی رو به دست بیارم. پس این از معاملات اثبات هستش که البته یه دیدگاه اشتباهی بین افراد وجود داره. فکر میکنن هر ارز دیجیتالی که خریداری بکنن اگر معاملاتشون از نوع اثبات باشه بالاخره یه روز قرار هستش که رشد قیمت رو تجربه بکنه، بالاخره یه روز قرار هستش که به قیمت روزی که خریده بودن یا حتی بالاتر از اون برسه. ولی این دیدگاه توی بازار ارز دیجیتال کاملا اشتباهه، مگر اینکه شما دارایی‌های بزرگ و ارزشمندی مثل بیت کوین و اتریوم رو خریداری کرده باشین. اگر این دارایی‌ها رو گرفته باشین، بله این دیدگاه درست هستش. در نهایت بعد از یه بازه زمانی چند ماهه یا چند ساله قیمت در نهایت میتونه به اون عددی که شما گرفته بودین یا حتی بالاتر از اون برسه و شما وارد پروسه سود بشید. ولی برای سایر دارایی‌ها و سایر ارزهای دیجیتالی که توی این بازار وجود داره لزوما این موضوع صدق نمیکنه، چرا که ما چند میلیون ارز دیجیتال مختلف داخل این بازار داریم که خیلیاشون پروژه‌های رها شده هستن، خیلیاشون پروژه‌هایی هستن که به اسم پروژه‌های مرده توی این بازار به حساب میان. پس حواستون به این نکته کلیدی و ریز باشه. معاملات پر ریسک دیگه داخل این بازار داریم که به اسم معاملات فیوچرز شناخته میشن. توی معاملات فیوچرز ما دو تا آپشن کلی رو در اختیار داریم. آپشن اولی که در اختیارمون هستش اینه که برخلاف معاملات اثبات ما میتونیم هم از رشد اون دارایی سود به دست بیاریم، هم از کاهش قیمتش سود به دست بیاریم. فرض بکنید که تحلیل و پیش بینی من الان و این لحظه این هستش که قیمت بیت کوین از محدوده‌ای مثل $95,000-$96,000 میتونه کاهش قیمت رو داشته باشه به سمت محدوده 90 تا $91,000. اینجا من میتونم یه معامله فروش باز بکنم یا در اصطلاح معامله شورت اینجا باز بکنم که بتونم در واقع از کاهش قیمتی که برای بیت کوین اتفاق میفته کسب سود بکنم. حالا توی معاملات فیوچرز ما میتونیم روی رشد قیمت هم سود خودمون رو به دست بیاریم. فرض بکنیم که تحلیل و پیش بینی من این هستش که قیمت بیت کوین از محدوده‌ای مثل 100 تا $101,000 میتونه رشدی رو به سمت محدوده 105 تا $106,000 تجربه بکنه. اینجا من میتونم یه معامله بای یا در اصطلاح معامله لانگ باز بکنم، پیش بینی روی رشد قیمت انجام بدم که در نهایت این شکلی بتونم از فاصله قیمتی که اتفاق میفته سود خودم رو به دست بیارم. دومین آپشن جذابی که توی معاملات فیوچرز داریم بحث لورج یا اهرم هستش که میتونه کمک بکنه که سود ما داخل این بازار افزایش داشته باشه. مثلا اگر قیمت بیت کوین از $100,000 به $105,000 برسه، من اینجا 5% میتونم در حالت عادی سود به دست بیارم. ولی اگر از آپشن دومی که توی معاملات فیوچرز هست یعنی لورج و اهرم استفاده بکنم، فرض بکنین که لورج و اهرمی که میزنم 10 باشه، اینجا سود و زیان من 10 برابر میشه. در حالت عادی اگر من 5% سود به دست می آوردم، با لورج 10 میتونم سود خودم رو 10 برابر بکنم، 50% سود به دست بیارم. ولی
این آپشن همون جور که میتونه جذاب باشه، همون جور که میتونه سود شما رو افزایش بده، میتونه باعث بشه که شما ضرر و زیان بیشتری رو هم داخل این بازار تجربه بکنید. قاعدتا اگر قیمت بیت کوین از محدوده $100,000 به سمت کاهش قیمت سوق پیدا بکنه، به سمت کاهش قیمت حرکت بکنه، یعنی در واقع برخلاف تحلیل و پیش بینی ما و برخلاف پوزیشنی که باز کرده بودیم بخواد حرکت بکنه، اینجا من متضرر میشم و ضرری هم که به دست میارم با لورج و اهرم هستش که محاسبه میشه. فرض بکنید که از محدوده $100,000 میرسه به $95,000، 5% کاهش قیمت رو تجربه میکنه. با توجه به اینکه من از لورج و اهرم 10 استفاده کردم، در واقع اینجا من ضررم 10 برابر میشه. در واقع پوزیشنی که باز کردم وارد 50% ضرر میشه، که بهتون توصیه میکنم لورج و اهرمی که استفاده میکنی حتما مدیریت شده باشه. با این طرز فکر اشتباه معامله باز نکنی که من سرمایه‌ام کم هستش لورج و اهرم بالاتر بزنم که سود بیشتری به دست بیارم، چون همونجور که این آپشن میتونه کمکتون بکنه که سودای بیشتری به دست بیارین، به همون طریق میتونه باعث بشه که سرمایه‌تون رو داخل این بازار هم از دست بدید. حالا داخل صرافی‌های ارز دیجیتال که شما وارد میشی، اکثر مواقع بحث معاملات فیوچرز رو به همون اسم معاملات فیوچرز اومده قید کرده، که اگر الان روی اسکرین من مشاهده بکنید توی صرافی مثل البنک میبینین که یه قسمتی به اسم فیوچرز وجود داره. همین الان هم من یه معامله لانگ اینجا باز کردم که سود و زیانش رو به شکل لحظه‌ای داره به من نمایش میده. برای معاملات اثبات اینجا گزینه‌ای به اسم ترید وجود داره. توی بعضی از صرافی‌ها اسم گزینه‌اش ترید هستش، توی بعضی از صرافی‌ها هم اسمی که براش در نظر گرفتن گزینه اثبات هستش، که الان می‌بینیم برای صرافی البنک ترید بود. دو تا صرافی دیگه هم بیاین با هم دیگه بررسی بکنیم. مثلا توی صرافی xd.com می‌بینیم که گزینه معاملات فیوچرز به همون اسم فیوچرز هستش، معاملات اثبات به اسم ترید دوباره داره اینجا ثبت میشه و شناخته میشه، دقیقاً مثل صرافی البنک. یا مثلا یه صرافی دیگه که بخوایم بررسی بکنیم، صرافی توبیت، می‌بینیم که معاملات فیوچرز رو اینجا اومده برای ما مشخص کرده، ولی برای معاملات اثبات اومده دقیقاً اسم اثبات رو برای ما قید کرده. سایر صرافی‌ها هم به همین شکل هستن، تفاوت خیلی خاصی بینشون وجود نداره. برای اینکه بتونید توی ترید ارزهای دیجیتال بهترین نتیجه رو به دست بیارین، در واقع بتونید توی این بازار موندگار بشین، بهتون توصیه میکنم که مسیری که در ادامه بهتون میگم رو با دقت گوش بکنین و دقیقاً اون رو توی معاملات خودتون اجرا بکنین. خود من زمانی که وارد این بازار شدم سال 2017 بود که در نهایت کار خودم رو با معاملات اثبات شروع کردم. معاملات اثبات رو انجام دادم. در نهایت سال 2020 بود که وارد معاملات پر ریسک فیوچر شدم و این شکلی بود که تا قبل از اون طی 2 سال قبلش جابهای خودم رو توی این بازار سفت کرده بودم. تونسته بودم توی معاملات اثبات نتیجه و برآیند مثبت برای خودم خلق بکنم. در وهله اول معاملات اثبات رو با دید سرمایه گذاری وارد شدم و انجام میدادم. مثلا میرفتم دارایی مثل بیت کوین یا اتریوم یا سایر دارایی‌های بزرگ این بازار رو خریداری می‌کردم، از صرافی برداشت می‌کردم به مقصد کیف پول خودم. زمانی که به اون تارگت و هدف قیمتی که مد نظرم بود و توی تحلیلم وجود داشت میرسید، اون دارایی رو از کیف پول خودم انتقال میدادم به صرافی، فروشش رو انجام میدادم، یه سودی برای خودم اینجا سیو می‌کردم. یه مدل ترید دیگه‌ای که تو این بازه زمانی تقریبا 2 ساله انجام میدادم سوینگ ترید بود، یعنی معاملات بلند مدتی. یعنی برخلاف معاملاتی که دید سرمایه گذاری داشت، اینجا سوینگ ترید وجود داشته که یه نقطه استاپ لاس و حد ضرر هم توی معاملات برای من لحاظ شده بوده. چرا حالا این کار رو انجام میدادم؟ چون دارایی هایی که داشتم روشون ترید انجام میدادم به نسبت بیت کوین و اتریوم ریسک بیشتری براشون وجود داشتش و اگر به اون نقطه استاپ لاس یا حد ضرر میرسید طبیعتا اون دارایی رو میفروختم، با اینکه داشتم سوینگ ترید انجام میدادم. وقتی که توی معاملات اثبات با این روش ها تونستم نتیجه بگیرم، برآیند مثبت و سود برای خودم خلق بکنم، اونجا بود که یواش یواش توی سال 2020 وارد معاملات پر ریسک فیوچر شدم که توی اون تایم ها صرافی که معاملات فیوچرز ارائه میکرد صرافی بیت مکس بود. بعد از اون یواش یواش صرافی‌های دیگه مثل صرافی بایننس هم وارد عرصه شدن، معاملات پر ریسکی به اسم فیوچرز رو اضافه کردن و این دست از معاملات توی بازار ارز دیجیتال جایگاه ویژه‌تری رو پیدا کردش. ولی در نهایت از اونجایی که من این مسیر رو به این صورت طی کردم، تونستم توی این بازار موندگار باشم. مثل اکثر افرادی که وارد بازار مالی میشن به اشتباه همون ابتدا وارد معاملات پر ریسک فیوچرز میشن،
این مسیر رو این شکلی طی نکردم که طی همون 1 سال اول سرمایه‌مو داخل این بازار از دست بدم. حالا مسیری که بهتون پیشنهاد میکنم شما هم توی بازار ارز دیجیتال طی بکنین که بتونین ازش نتیجه بگیرین اینه که طی 1 سال اولی که وارد این فضا شدین در وهله اول دید سرمایه گذاری داشته باشین. بعد از اون زمانی که از سرمایه گذاری خودتون نتیجه گرفتین سوینگ ترید هم چاشنی کار خودتون بکنین و زمانی که توی این دوتا مسیر تونستین نتیجه و برآیند مثبت برای خودتون خلق بکنید یواش یواش قسمتی از سودی که توی سوینگ ترید یا سرمایه گذاری های خودتون به دست آوردین وارد فضای فیوچرز بکنید. این شکلی برای خودتون یه پاشنه آشیلی میسازین و میتونین داخل بازار ارز دیجیتال و تریدی که توی این بازار انجام میدین مطمئن‌تر عمل بکنین، یه بک‌گراند قوی برای خودتون بسازین. مثل اکثر افراد نباشین که سرمایه‌شون رو داخل این بازار از دست میدن. بهتون پیشنهاد میکنم اگر میخواین معاملات پر ریسک فیوچرز رو واردش بشین حتما ویدیوهایی که در ارتباط با مدیریت سرمایه، بحث سیو سود کردن، استراتژی ریسک فری کردن و تمام ویدیوهایی که مرتبط با مدیریت سرمایه هست رو ببینید، اونها رو اجرا بکنید که بتونید از معاملات و ترید هایی که دارین بهترین نتیجه و برآیند رو برای خودتون خلق کنید.